سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با همدیگه نحوه درست کردن رنگ‌های زیرلعابی رو یاد بگیریم. رنگ‌های زیرلعابی رنگ‌هایی هستن که قبل از اعمال لعاب روی بدنه سرامیکیمون استفاده می‌کنیم که فرقی نداره بدنمون سفید رنگ باشه یا قرمز رنگ. رنگ‌های زیرلعابی برخلاف لعاب براق نیستن و معمولاً برای طراحی، نقاشی و تزیین سطح سرامیکیمون استفاده میشه. رنگ‌های زیرلعابی رو هم میتونید روی بدنه بیسکویت و هم روی بدنه خام که هنوز پخته نشده استفاده کنید که پیشنهاد من به شما روش دومه. توی این روش ما میایم نقاشیمون رو روی بدنه خام انجام میدیم، بعد پخت بیسکویت بدنمون رو انجام میدیم که دمای پختش همون دمای پخت بدنمونه. بعد بدنمون رو در میاریم، دوباره بهش لعاب ترانسپرنت میزنیم و دوباره میذاریم داخل کوره تا پخت نهاییش رو ازش بگیریم و این بار دمای پختش دمای پخت لعابیه که روش زدیم. برای درست کردن رنگ‌های زیرلعابی احتیاج داریم به استین‌ها و اکسیدها که در واقع رنگدونه‌های ما هستن. احتیاج داریم به ترانس ها که میتونید از انواع و اقسامش استفاده کنید مثل MT60, CTN124, F38, GTD و همچنین احتیاج داریم به روان کننده ها که شما میتونید به دلخواه از چسب CNC, کتیرا یا قام سلوشن استفاده کنید. بریم سراغ فرمول رنگ های زیرلعابی. اولین فرمول که اکثرا ازش استفاده میکنن این هستش که 70% استین یا اکسید به علاوه 30% ترانس به علاوه آب. فرمول دوم که من هر از گاهی از این فرمول هم استفاده میکنم اینه که استین یا اکسیدتون رو با آب مخلوطش کنید. شما علاوه بر این فرمول بهشون میتونید روان کننده هم اضافه کنید، ولی روان کننده رو هیچ وقت به رنگ اصلیتون اضافه نکنید. همیشه توی پالتتون که یه مقدار از این رنگ ها رو میریزید یه مقدار هم روان کننده باید بهش اضافه کنید برای روونی، اونم بر اساس تکنیکی که استفاده میکنید. روان کننده مقدارش به این صورته که باید به مقدار 25 تا 30% حجم رنگ زیرلعابیتون به رنگتون اضافه کنید. خب حالا برای اینکه شما نحوه ساخت رنگ زیرلعابی رو هم ببینید بریم که با هم دیگه یه نمونه رنگ رو بسازیم. الان من برای نمونه میخوام با اکسید کوبالت رنگ زیرلعابی بسازم. بقیه رنگا رو هم شما میتونید به همین نحو بسازید. اول ترازومون رو صفر میکنیم، بعد 7 گرم اکسید کوبالت رو داخل ظرفمون میریزیم. حالا 3 گرم ترانس اضافه میکنم بهش که فرقی نداره از چه ترانس استفاده کنید. من الان از MT60 استفاده کردم. حالا به این یه مقدار آب اضافه میکنم و با هاون میکوبمش. شما میتونید هاونم استفاده نکنید و هاون نکنید، ولی اگه انجامش بدید خب خیلی بهتره، بافت یک دستری بهتون میده. اکسید کوبالت هم کلاً طیف رنگ‌های آبی رو بهتون میده، از آبی روشن تا آبی
خیلی تیره و سرمه‌ای که بستگی به نیازتون اونو با آب رقیق میکنید. شما میتونید با رنگ‌های زیرلعابی انواع نقاشی‌ها رو به روش فلت و آبرنگی انجام بدید که من حتما توی ویدیوی بعدی آموزشش رو براتون میذارم. همچنین توی ویدیوی بعدی به صورت خیلی مفصل انواع تکنیک‌های زیرلعابی مثل بابل، اسکرافیتا، موکا و غیره رو بهتون آموزش میدم. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. پس حتما با لایکاتون ازمون حمایت کنید و هر سوالی که داشتید توی کامنت ها ازمون بپرسید. راستی فراموش نکنید که این ویدیو رو با دوستانتون که به این هنر علاقه‌مندن به اشتراک بذارید. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.